حدیث قدسی هست که پروردگار الله سبحانه و تعالی فردا روز قیامت میگوید که من نادار بودم چرا با من کمک نکردی، من یتیم بودم چرا سرم سیله نکردی، من بیمار بودم چرا عیادتم نکردی. انسان در دهشت میماند، میگوید پروردگارا ما در اون دنیا امکانیتی دیدنی تو رو نداشتیم، امکانیت نداشتیم که ببینیم ذات پاکت رو، چگونه بیمار و یتیم و نادار و دیگر قرضدار می بودی. پروردگار در جواب میگوید که فلانی از شناسا و پیوندانت یا که اهل و قبیله معیوب بود، ها بود، چرا یک بار خبر نگرفتی اون رو، کمک نکردی؟ از نزدیکانت قرضدار بود، چرا اون قرضدار رو کمک نکردی؟ نادار بود، کم بضاعت بود، چرا کمک نکردی؟ از پیوندانت بیمار بود، چرا یک بار نرفتی عیادت کنی؟ پس اگر این همه میکردی، مثل این که من رو عیادت میکردی، مثل این که من رو کمک میکردی، مثل این که سری من رو سیله میکردی، حالا که رحم کردی، الرحمون یرحمهم الرحمن، پروردگار بر رحم کنندگان رحم میکند و با اونهایی که رحم نمیکنند رحم نمیکنند. آشکار و روشن میگوید. برای همین ما این خصلت رو میگیم به خاطر که از زشتش دور باشیم، از نیکش یعنی بهره‌مند باشیم.